سلام بر سمپرهای عزیز. امیدوارم هر کجا که هستید و به هر کاری مشغولید شاد و تندرست باشید. حمید دهقان هستم، درمانگر طب چینی. اومدم امروز در مورد سلامت فیزیکی با شما صحبت کنم. سردی سردی سردی، امان از سردی. ویدئوی قبلی من در مورد یین و یانگ بود. فلسفه کلی یین و یانگ براتون گفتم و اگر شما میخواید بیشتر آشنا بشید ویدئوی قبلی من رو نگاه کنید. این ویدئو دنباله اون قبلیه هست، یعنی میخوام بیشتر در مورد سردی بدن با شما صحبت کنم. سردی چی هست و چه مشکلاتی به وجود میاره. سردی بدن از چند طریق اتفاق میفته. یکی از طریق خوردن مواد غذایی، یعنی ما اگر همیشه غذاهایی بخوریم که با طعم سرد باشه. مثلا ما ایرانی‌ها غذایمون اکثر وقتا مثلا برنج هست یا با گوشت مرغ میخوریم یا لبنیات زیاد میخوریم. خب اینا سرده دیگه. این سردی زیاد باعث مشکلات زیاد خواهد شد. یه سردی از طریق مواد غذایی وارد بدن میشه. سردی دوم از طریق آب و هوا یا رطوبت و سردی سوم که مشکلات خیلی از آدم ها هست. در حدود 80% مراجعه کننده های من متاسفانه سردیشون از طریق افکار منفی، غم و غصه، استرس متاسفانه بدن سرد میکنه و این سردی بین خیلی از افراد شایع است و متاسفانه اولین مشکلی که به وجود میاد مثلا پرخاشگری لحظه‌ایه. طرف احشای اضافی یا چربی اضافی دنهای شکم داره، در اطراف کبد داره و این باعث میشه که اطراف اون کبد به خاطر چربی نتونه گرما پخش بشه و چون گرما سبک به سمت بالا میاد و باعث پرخاشگری لحظه‌ای میشه. طرف زود عصبانی میشه و زود هم اظهار ندامت میکنه، پشیمون میشه. این یک عامل اصلیش همین سردی معده است یا سردی شکم هست یا چربی اطراف کبد هست. یکی این که عدم تحرک، اهل ورزش یا پیاده روی نیست، فعالیت فیزیکی زیاد انجام نمیده، یا اینکه مواد غذایی زیادی مصرف میکنه و نمیسوزونه. همیشه یادتون باشه که یه قانون بسیار مهم است که باید ورودی با خروجیتون متناسب باشه. اگه ورودیتون زیاد باشه، خروجی کم باشه، خب اضافه وزن میگیرید، چاق میشین و کلی مشکلات براتون به وجود میاد. و اگر خروجی زیاد باشه، ورودی کم باشه، خب آدمایی هستن که بسیار لاغر و کم بنیه به وجود میاد. پس باید همیشه تعادل بین خروجی و ورودی باشه. پس یک عامل ورودی سردی از طریق مواد غذاییه. عامل دوم از طریق سردی هوا و محیط هست، یعنی هوا که سرد میشه یا رطوبت اضافی وارد بدن میشه و شخص تعلیق کمتری داره، این رطوبت متاسفانه باعث میشه که در هضم غذا اخلال ایجاد بشه و سوخت و ساز رو بیاره پایین‌تر، اضافه وزن وجود بیاد و این اضافه وزن باعث مشکلات خیلی زیادی میشه. عامل دوم سردی از طریق آب و هوا و رطوبته و عامل سوم که من خودم خیلی بهش اعتقاد دارم و خیلی هم متاسفانه مریضی‌های زیادی هم خودش میاره، سردی افکارشونه. یعنی اگر شخص مقابل تحرک داشته باشه، تغذیه‌اش هم اعتدال داشته باشه ولی مشکل افکار داشته باشه، یعنی سلامت ذهنیش خوب نباشه، متاسفانه باعث مشکلات زیادی خواهد شد. یعنی شما وقتی که به موضوع یه مشکل فکر میکنید، خب بدن ناخواسته نیاز داره که صفرا تولید کنه. صفرا چیه؟ صفرا یک ماده زرد رنگی بسیار داغ که کبد درست میکنه. این خود این کبد از لحاظ طب شیمیایی شاید
400 تا کار انجام بده، ولی علاوه طب سنتی چین 4 تا کار اصلی انجام میده: تنظیم قند خون، تنظیم چربی خون، همون صفرا چون داغه وارد خون میشه و باعث میشه غلیظ خون بیاره پایین‌تر و خون رو پاک و تمیز کنه. و کار اصلی کبد انبار خون بهش میگن، انگار مثل سازمان هلال احمر که برای سیل به مردم کمک میکنه و خودش رو آماده میشه نگه میداره. کبد هم همین حالتیه. هر زمانی که بدن دچار خونریزی شد و خون پاک و تمیز نیاز داشت، کبد بلافاصله این خون رو اون عضو میفرسته. و اگر یه زمانی این سردی بدن زیاد شد، چربی بدن زیاد، شکم زیاد شد، این باعث میشه که اطراف کبد چربی بگیره. کبد سمت راسته. این وقتی که معده حجمش زیاد شد، این لایه نازک چربی دور کبد گرفته میشه. این توی سونو فقط مشخص میشه، توی عکس زیاد مشخص نمیشه. و اکثر آدمایی که اضافه وزن دارن این لایه نازک چربی هست. چون گرمای کبد پخش میشه، گرما سبکه به سمت بالا میاد. همیشه گرما چون سبکه تو سر میریزه، باعث پرخاشگری لحظه‌ای میشه، باعث عصبانیت و خشم میشه. و سردی چون سنگینه تنشی میشه و توی کف پا میریزه و باعث پا درد میشه. مخصوصا افراد پیری که با توجه به این که حتی اگر تو زمستون هم پاشون تو بخاری هم بذارن، پاشون گرم نمیشه. این دو تا علت داره: یا کم خونن افراد پیر، یا اینکه خون دارن، خون به پایین نمیرسه، غلیظ خون، چربی خون، ابلاع خون زیاد شده و متاسفانه خون دوران نداره و باعث سردی پا میشه. پس عامل اصلی مشکلات کبد سردی معده هست. حالا این سردی معده یا بهتون گفتم از غذایی، یا عدم تحرک، یا سردی بدنه، یا اینکه طرف خشمگین خیلی میشه، خیلی زیاد حد عصبانی میشه و عصبانیت زیاد حدش باعث میشه که سردی معده از طریق گرمای کبد بره به سمت مغز و باعث میگرن و سردردهای خیلی بدی میشه. اسم میگرن که گفتم بهتون بگم که ما 4 نوع سردرد توی طب چینی داریم که عوامل اصلیشون متاسفانه مشکلات معده هسته. یه سردرد تو ناحیه پیشونی و توی کاسه چشم داریم. مطمئن باشین که معده‌تون سرد شده، یعنی مشکلات معده داره. و اگر سردرد یک طرف سر یا دو طرف سر باشه، مشکل کبد دارن. اگر سردرد تو ناحیه گیجگاهی باشه، مشکل از کیسه صفراست. و اگر سردرد از سمت پشت گردن شروع بشه به سمت بالا بیاد، مشکل در ناحیه مثانه است. پس سردی بدن، سردی معده متاسفانه تو در تمام اعضا بدن پخش میشه و خیلی از مریضای من متاسفانه دردهای بسیار بدی، کمردرد تو ناحیه گودی کمرشون، مشکلات نفخ معده، مشکلات زانو درد، پا درد، گردن درد، مشکلات آقایان ناتوانی جنسی، انزال زودرس، خانم‌ها کیست تخمدان، کیست رحم، سرد مزاجی، همه اینا عوامل اصلیش سردی بدن هست و شایع هم هست و متاسفانه روز به روز بر تعداد این مریضا بیشتر میشه و ما باید بدنمون رو از نظر سردی و گرمی متعادل کنیم. در غیر این صورت متاسفانه همیشه مشکلات خواهند. 3 تا کار میتونن انجام بدیم برای اینکه همه مشکلات رو خوب کنیم. پس من یه دفعه دیگه تاکید میکنم، میگم سردی زیاد، انواع دردهای عضلانی، سیاتیک، آرتروز، عرضم بزرگ شما که ضعیف شدن حافظه، بعد انواع کمردردها، انواع پادردها، زانودردها، انواع مشکلات جنسی، بعد پروستات، نفخ معده و غلیظ خون، چربی خون و خیلی از مشکلات دیگه عاملش سردی بدن. پس خیلی مهمه که ما با تغذیه‌مون باید درست کنیم، باید به اندازه بخوریم. اینی که میگن که اینو بخورین خوبه، اینو بخورین خوب نیست، من چیزی به شما بگم، طبیعت اون چیزی که واقعا نیاز داره برای ما درست کرده، در اختیار ما گذاشته.
ما نمیتونیم بگیم این خوبه این بده. ما متاسفانه استفاده درست ازش نمی‌کنیم، یا افراط می‌کنیم یا تفریط می‌کنیم. بعد میگیم فلانی این کار کرده، اینو نخورده خوب شده، یا این کسی دیگه اینو خورده بدتر شده یا بهتر شده. من به شما میگم طبق تجربه 10 ساله‌ای که توی این طب چینی دارم اینه که افراد چاق یا کسانی که اضافه وزن دارن، اولین سوالی که من میپرسم میگن که چی بخوریم خوب بشیم؟ بابا بس خوردیم. اگه قرار با خوردن خوب بشین که این همه دارو، این همه دواهای گیاهی و سنتی و این همه قرص و این همه ورزش و حتی این همه تحرک انجام داد، این همه رژیم کارساز نبوده. چرا کارساز نبوده؟ به چند تا علت. یه علتش اینه که شاید طرف خورخوری عصبی داره، خوردنش متوجه نمیشه، یه بشقاب برنج هم میخوره بازم میگه که من اصلا نفهمم چی خوردن. چرا؟ چون موقعی که غذا میخوره مثلا تلویزیون نگاه میکنه، حرف میزنه، با مشکلاتش فکر میکنه، به کارهایی که میخواد انجام بده فکر میکنه، بعد اصلا میگه که یه بشقاب غذا میخوره من اصلا هیچ نفهمم چی خوردم. یه موقع از طرف خورخوری عصبی داره، یه موقع از تحرکش کمه، فعالیت فیزیکی نداره، ورزش کم میکنه، یه موقع هست که ذهنش درگیره، واقعا ذهنش درگیره. یعنی اینکه ذهنش اونقدر افکار منفی داره، اونقدر دل مشغول دنیوی داره. دوستان من 3 تا راهکار بهتون پیشنهاد میدم برای اینکه شما زودتر خوب بشین. یک، اولا قبل از هر کاری که میخواین انجام بدین، هر روشی که میخواین انجام بدین، هر ورزشی میخواین، هر تحرکی میخواین، هر رژیم غذایی میخواین، اول فکر کنید، ذهنتون رو آروم کنید. تا ذهن آروم نباشه کاری که انجام بدین موقتی خواهند بود. یه روز، 2 روز، 1 هفته، 2 هفته انجام میدین، بعد رهاش میکنید. 3 تا کار برای هر نوع بیماری خوبه. یک، پس اول گفتیم ذهنتون رو آروم کنید. دومین کاری که تغذیه‌تون رو درست کنید. میبینین که مثلا مثال میزنم، یه کسی که بلغم زیاد داره، مثلا ماکارونی بخوره برش بده، اگه هندونه بخوره برش بده، ولی بازم میخوره. میدونه که مثلا اگه این حرفو بگه طرف مقابل ناراحت میشه، ولی بازم حرفو میزنه، آروم نمیگیره. میدونه مثلا اگر شما هر کاری که انجام بده باعث مشکلات زیادی در آینده براش خواهد شد، ولی بازم انجام میده. من همیشه به مراجعه کننده‌ام میگم که هر کسی بهترین دکترش خودشه. یعنی اینکه خودش دقیقاً میدونه چه چیزایی حالش رو خوب میکنه، چه چیزایی حالش رو بد میکنه، ولی متاسفانه ذهنش نمیذاره و تو عادتهای قدیمی غرق میشه و بعد بارها حتی اظهار پشیمانی میکنه، باز فراموش کرد، باز دوباره روز نو روزی از نو. پس دوستان رو ذهنتون کار کنید. دومین چیزی که مهمه تغذیه است. تغذیه باید دقیقاً بدونین غذاهایی که با تب سرد کدومه، غذاهای با تب گرم کدومه. ولی خب بهترین رژیم غذایی اینه که غذاهاتون معتدل باشه، یعنی توش سردی هم باشه، توش گرمی هم باشه، توش رطوبت هم باشه. غذاهایی که ما الان میخوریم، غذاهای فست فود، غذاهایی که الان توی مغازه هست، غذاهایی که تو مهمونی‌ها میخوریم، متأسفانه همشون تبشون سرده. این مشکلات خیلی زیادی به وجود میاره. سبک غذاییمون رو درست کنیم. دومی که همین غذاهایی که میخوایم بخوریم معتدل بخوریم، یعنی اینکه توی یه چیز رو زیاده‌روی نکنیم، یه چیز رو اصلا نخوریم. مثلا مواد غذایی ما باید توش پروتئین داشته باشه، ویتامین داشته باشه، چربی داشته باشه. توی غذاها باید همه این شاخه‌ها باشه توش، یعنی اینکه غذای کاملی باشه. به مورد دیگه اینکه به صرف اینکه غذا خیلی خوبه زیاده‌روی نکنیم، به صرف اینکه غذا خیلی بده که اصلا نخوریم، نه اینطوری نه، افراط تفریط نکنیم، از همه چی بخوریم به اندازه بخوریم. الان چون هوا سرده یه مقدار غذاهایی بخوریم که تپش به سمت گرمی باشه بهتره. ولی دوستان غذایی که میخوریم بسوزونیم. اگه کار فیزیکی زیاد انجام نمیدیم، خب چرا غذا زیاد میخوریم؟ غذا کمتر بخوریم. اگه دوست دارین غذا بخوریم، اگه پرخوری عصبی داریم، خب لااقل بسوزونیم، ورزش بیشتر کنیم، تحرک بیشتر داشته باشیم. تحرک هم این نیست که مثلا خانم‌های خونه میگه ما از صبح تا شب مثلا چیکون زیاد میخوریم، جابجا زیاد میشه. نه، اون ورزش نیست، اون بیشتر فشار روی ناحیه کمر، ناحیه دستای پاها است. این ورزش نیست. ورزش یعنی که یک لباس راحتی بپوشین،
با فکر آرام برین یه فضای سبز کنار خونتون هست، یه جایی هست که بتونین پیاده‌روی کنین، یه نیم ساعت پیاده‌روی انجام بدین. پیاده‌رویتون هم روی حساب کتاب باشه، اینتروال باشه. یعنی چی؟ مثلا اگر قرار نیم ساعت ورزش کنین، 10 دقیقه اول آروم آروم بدن رو گرم کنین، 10 دقیقه وسط رو با اوج برسونین، یکم تندتر برین، اگه میتونین قدم‌های سریعتر بردارین یا یه کوچولو آهسته مثلا بدوین و 10 دقیقه آخر رو بدن آروم آروم سرد کنین. این میشه اینتروال. این میشه ورزشی که مناسب شما باشه. و اینجوری هم نباشه که 2 روز ورزش کنین بعد هفته بعد کلا همه چی فراموش کنین. نه، برنامه برای خودتون بریزین که مداوم باشه. ما یه شعری تو کتابای دین قدیمون میخونیم که میگفت که رهرو آن نیست که گهی تند و گهی خسته رود، رهرو آن است که آهسته و پیوسته رود. پس نگاه کنید، برای خوب شدن 3 تا کار مهمه. روحیه، تقویت روحیه، روحیتون تقویت کنید. به هر چیزی، اگه میخوان مدیتیشن انجام بدین، میخوان تمرکز کنین، میخوان افکارتون رو ثابت کنین، ذهنتون رو آروم کنین، به هر طریق که شما خودتون میدونین، میخوان تو طبیعت برین، میخوان سفر برین، باید خودتون یه مقدار آروم کنین. اولین چیزی که مهمه روحیه است، روحیتون رو بالا. دومین چیز برای درمان بیماری ها تغذیه هست. تغذیه‌تون درست استفاده کنین. دقیقاً بدونید چی میخورید، چه چیزی براتون خوبه، چه چیزی خوب نیست. اونا که براتون خوبه خب مرتب بخورید، اونا که براتون بده خب کمترش کنید. سعی کنید غذاتون متعادل باشه، توش همه چی باشه. یکی از غذاهایی که خیلی من خودم دوست دارم آبگوشته که متاسفانه نسل امروز اصلا نمیخورن. این غذا توش مایعات داره، مثلا نخود داره تبش گرمه، مثلا گوشت داره، یا مثلا سیب زمینی داره، رب داره، توش هم سردی داره هم گرمی داره. توی گوشت ها مثلا گوشت بره یا گوشت شتر مثلا خوبه، اگه کسی تونست با این وضعیت بخره که استفاده کنه. اگر هم که نتونست بخره، لااقل از طریق حبوبات مثلا مثل نخودش بیشتر کنه. نخود تبش گرمه، خوبه. بعد یک چیزی که من بارها به دوستانم گفتم اینه که افراط تفریط نکنین. یه زمان زیاد حد نخورین، یه دفعه اصلا نخورین، نه، یا همیشه بخورین، اندازه بخورین. بعد سومین عامل تحرکه. پس روحیه، تغذیه، تحرک، این 3 عامل باعث سلامتی میشه. این 3 عامل باعث بزرگی مشکلاتشون حل خواهد شد با این 3 تا کاری که انجام بدید. انشالله من در مورد سلامت ذهنی که خیلی مهمه تو سلامت جسمی مفصل صحبت خواهم کرد. ویدیوهای زیادی خواهم گذاشت در مورد سلامت ذهنی. سلامت ذهنی وقتی خوب خواهد بود که سلامت روحی خوب باشه، و سلامت احساسی وقتی خوب خواهد بود که سلامت ذهنیتون درست باشه، و سلامت فیزیکی همینطور به سلامت احساسی شما بستگی داره. و بعد در نهایت همه این سلامتی ها به هم مرتبط هستن، یعنی باید این سلامتی ها در تعادل باشه. اون موقع هست که شما از لحاظ فیزیکی هیچ مشکلی نخواهید داشت. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه و دوست دارم که از این مطالب اگه خوشتون اومد سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو بزنید و منتظر ویدیو بعدی من باشید. بدرود عزیزان.